سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. خیلی خوش اومدید به یک ویدیو دیگه برای پیش بردن آموزش‌های برنامه ایلاستریتور. آخرین ویدیو ما در مورد بلند بود و امروز میخوایم بحث رو یک کمی جلوتر ببریم. ما توی بلند دیدیم میتونیم با این ابزار و حالا با اون جزئیاتی که قبلا تو ویدیو قبلی خدمتتون گفتیم اشکال رو با همدیگه ترکیب کنیم و نه تنها شکل ظاهریشون بلکه حتی رنگشون یا مشخصات دیگرشون. امروز میخوایم یه کار دیگه ای بکنیم و از این گرافیک من میخوام استفاده کنم تا به شما نشون بدم. این تارهای مو رو اگر ببینید ما میخوایم بهش یه رنگ و یک حجمی بدیم. برای اینکه بهتر روی این قضیه تمرکز کنیم من بک‌گراند رو خاموش میکنم تا بتونیم به این تارها و این دایره هایی که انتها و ابتدای این خطوط قرار داره بیشتر نگاه کنیم. ببینید هر تار مویی که شما میبینید یا هر خطی که اینجا هست یک دایره‌ای قرمز رنگ که دقیقاً هم رنگم هست با بک‌گراند، برای همین شما نمیدیدینش و وقتی من خاموش کردم دیده شدن وجود داره و یکی بالاست یکی پایین. الان فرض کنید من میخوام برم سراغ این راستیه، این بالایی رو انتخاب میکنم با نگه داشتن دکمه شیفت، پایینی رو هم انتخاب میکنم. خب شما میدونید الان هم میتونیم بیاییم توی این تب و بلند رو بزنیم، میک رو بزنیم یا از شورتکاتش هم استفاده کنیم که این کار رو میکنیم و برامون میسازه این ترکیب. و خب چون دایره بالایی بزرگتر بوده به مرور کوچیکتر شده تا به این پایینیه برسه و البته یه طیف رنگی هم باید پیدا میکرد چون که بالایی و پایینی رنگ‌هاشون با هم متفاوته و بلند به ما کمک میکنه که این طیف رنگ هم حفظ بشه. البته که تعداد استپ ها و مراحلش کمه. من میام روی ابزار بلند دبل کلیک میکنم، اینجا میرم روی حالت specified steps و میذارم یه عدد بالایی مثلا 300 و اوکی رو میزنم. خب میبینید خیلی نرم تر شد و دیگه اون حالت تیکه تیکه رو ما نمیبینیم. فقط یه مشکلی هست، اینه که ایلاستریتور به صورت پیشفرض این ترکیب رو، این بلند رو، این تبدیل رو روی یک خط صاف انجام میده. فرض کنید من نمیخوام این در یک خط صاف اتفاق بیفته. خب به این مسیر تبدیل یا به این محور ترکیبمون میگیم اسپاین و حالا نمیدونم شاید معادل خوب فارسی نداشته باشه، از همون اسپاین من استفاده میکنم. منظورم مسیری هستش که این دوتا شکل به هم تبدیل شده یا ترکیب شده. میخوام اینو تغییر بدم. راهش اینه که اولا این بلند ما انتخاب شده باشه و که الان انتخاب شده. من با نگه داشتن دکمه شیفت میام این تار مویی که الان موسم داره دورش میگرده رو انتخاب میکنم. الان هم بلند انتخاب شده و هم یک مسیری که من دوست دارم این بلند روی اون مسیر حرکت کنه. حالا که به این مرحله رسیدم میام توی تب آبجکت تو قسمت بلند ریپلیس اسپاین رو میزنم و شما میبینید که این تبدیل دقیقاً روی اون مسیری که میخواستم انجام شد. خیلی سریع بخوام مراحل رو تکرار کنم، مثلا روی این سمت چپی ها من این یک تارمو رو پیدا کنم، مثلا این و این انتخابشون کردم. این دفعه با Alt Ctrl B میسازم اینو، میام روش دبل کلیک میکنم، این رو میذارم روی 300 اوکی رو میزنم و در حالی که بلند انتخاب شده یک مسیری رو هم انتخاب میکنم. میام تو قسمت آبجکت و
تو قسمت بلند ریپلیس اسپاین رو کلیک میکنم و به همین سادگی ما تونستیم اسپاینمون رو تغییر بدیم. هر بلند یک اسپاین داره به صورت پیشفرض خط صاف، اما دیدید که چطوری میتونیم تغییرش بدیم. ممنونم از اینکه در این ویدیو هم همراه ما بودید. برای اینکه از ما حمایت کرده باشین که ما بتونیم ویدیوها رو بهتر و با انگیزه بیشتری ادامه بدیم، لطفاً حتما از کانال ما حمایت کنید، سابسکرایب کنید و به دوستانتون هم معرفی کنید. وقتتون بخیر. خدا نگهدار.